به نام یاد پروردگار. سلام وطندارای مهربان، امیدوار هستم صحتمند و تندرست باشین. انشاءالله که شب و روزتان به کام دلتان سپری شود. تشکر از شما وطندارای که همواره ما را حمایت کردین، تشویق کردین، چینل خود را سابسکرایب کردین. ما قلبا از شما سپاسگزاری میکنم. ما هم تلاش میکنیم از نقاط مختلف افغانستان، از نقاط مختلف کابل برنامه داشته باشیم. واقعا با آمدن امارات اسلامی افغانستان خیلی تغییرات چشمگیر آمد. سالهای متمادی بندر تورخم متاسفانه که هموال وطندارای ما خراب میشد، ایرا بند میشد. به خاطر همی امارات اسلامی افغانستان تلاش میکنه که بنادر جدید به خاطر سهولت همه تجارای ملی جور کنه و به خاطر همه وطندارای ما بسازم. و فعلا هم امارات اسلامی افغانستان سر یک بندر کار میکنه که خیلی راه نزدیک میشه و گزینه خوب در مقابل بندر تورخم است که این بندر به نام بندر بالا مرغاب یاد میشه که واقعا ما از امارات اسلامی افغانستان سپاسگزاری میکنم، به خاطر که یا زحمت کشیدن تلاش کردن که اینی بندر را جور کنن و انجینر صاحبا فعلا ارزیابی داره کار میکنن به خاطر که خوبتر یک بندر بسازن. این بندر هم مرز همراه کشور دوست ترکمنستان است و افغانستان هم چندین بندر خوب داره، از جمله بندر شیرخان بندر که در قندوز و همچنان بندر آی خانم که در تخار قرار داره و اسلام قلعه در هرات. واقعا امارات اسلامی افغانستان با جور کردن اینمی بندر ترانزیتی افغانستان خیلی مشکلات تجارای ملی ما حل میشه و به نفع افغانستان است و بدیل بندر تورخم است. و اما متاسفانه که سالهای متمادی با بند شدن بندر تورخم کالاهای تجارتی وطندارای ما، همه تجارای ملی ما اموالشان خراب میشد. اما پاکستان در قصهش نبود، اما افغانستان از این آیه بسیار رنج میبرد. و فعلا هم با تکمیل شدن اینمی بندر بالا مرغاب که در ولایت بادغیس قرار داره که اموال وطندارای ما، تجارای ملی ما انتقال میافه به کشورهای اروپایی و همچنان به کشورهای آسیای میانه دیگه. اینال دیگه وطندارای ما همراه امارات اسلامی افغانستان همکاری کنند که همه همکاری ما و شما سبب میشه که نظام ما تقویه شود و یک کشور مترقی و آباد پیشرفته داشته باشیم. شما را دعوت میکنم با بسته تصویری که همکارای ما جور کرده دوباره برمیگردیم. ایجاد بزرگترین بندر تجارتی میان افغانستان و ترکمنستان. سخنگوی امارت اسلامی افغانستان از ساخت یک بندر تجارتی و ترانزیتی جدید میان افغانستان و ترکمنستان در ولسوالی بالامرغاب بادغیس خبر می‌دهد. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی گفته است که این بندر به هدف با وجود آمدن سهولت‌های بیشتر در زمینه صادرات کالاهای تجاری افغانستان به کشورهای اروپایی ایجاد می‌گردد. گفته می‌شود حکومت افغانستان هزینه ساخت آن را مشخص کرده و تلاش‌ها برای عملی سازی آن جریان دارد. از سوی هم اتاق تجارت و سرمایه گذاری کشور ایجاد بندر و گذرگاه ترانزیتی تازه با ترکمنستان را به سود توسعه تجارت و اقتصاد کشور می داند. و گفته می شود که با ساخت این بندر افغانستان می تواند کالاهای تجاری خود را با معیارهای جهانی بسته‌بندی کرده و تا به کشورهای اروپایی انتقال دهد. از آنجایی که می دانیم ترکمنستان از جمله همسایه های شمال غربی افغانستان است
که 744 کیلومتر با کشور مرز مشترک دارد و در دل خود منابع طبیعی بسیار را از جمله نفت و گاز جا داده است. خوشبختانه پیشینه ی داد ستوت بسیار از دو دهه به این سو با افغانستان دارد و امارت اسلامی افغانستان از ادامه این روابط تجاری سخن گفته و بر تطبیق چنین پروژه های مشابه نیز در آینده ها در افغانستان تاکید دارد. با این حال امارت اسلامی در حالی از ساخت و ساز بندر جدید با ترکمنستان خبر می دهد که همکنون دو بندر فعال دیگر در آقینه فاریاب و ترغنده هرات با ترکمنستان فعال هستند. افزون بر این بندر حیرتان با ازبکستان، شیرخان بندر کندز، بندر آی خانم تخار با تاجیکستان، بندر اسلام قلعه هرات و بندر زرنج نیمروز با ایران، بندر اسپین بولدک، تورخم و غلام خان در خوست با پاکستان به عنوان بنادر تجارتی کشور نقش مهم را در راستای داد و ستوت بازرگانی بازی می کند. هموطنان مهربان، قسمی که شما بسته تصویری را مشاهده کردین واقعا این بندر یکی از بندرهای ترانزیتی افغانستان است. انشاءالله که با تکمیل شدن این پروژه حیاتی که واقعا ما قلبا از امارت اسلامی افغانستان و تیمی که کار میکنن زحمت میکشن تلاش میکنن که زودتر این بندر کارش خلاص شود و این بندر یک لبخند میزنم به خاطر پاکستان دیگه. انشاءالله که با تکمیل شدن این بندر دیگه ما ضرورت نداریم به پاکستان. پاکستان که سالها به افغانستان متاسفانه که هموال تجارای ملی ما را بند میکرد، مرز ترخمه که سبب میشد که هموال تجارای ملی ما خراب شود و با تکمیل شدن این بندر دیگه میشه که از این بندر استفاده شود، هموال تجارای ملی ما انتقال بیافرد به کشورهای اروپایی و همچنان آسیایی. ما هم تلاش میکنیم از نقاط مختلف افغانستان برنامه داشته باشیم و تشکری میکنم از تمام وطن دوستای افغانستان که ما را همیشه حمایت کرده، تشویق کرده و چینل خود را سابسکرایب کرده. ما هم ناگزیر هستیم خدافزی کنیم. این بود داشتن برنامه تا برنامه دیگر، تا دیدار دیگر. شما را به خداوند یکتا میسپاریم. شب و روزتان خوش. حالا نیادار شما. مسیر جدید را هم زیر پلان گفتم که با کشور ترکمنستان داشته باشم در بالا بالا